سلام، سمانه میر محمد علی هستم، مجسمه ساز. امروز تصمیم گرفتم که کار تصویرسازی این خرس رو براتون انجام بدم. خب همونطور که قبلا هم گفتم، اولین مرحله از ساخت عروسکمون باید یه طرح اولیه ازش بکشیم تا بدونیم که اندازه اون عروسکمون به روی مثلا به اندازهش بر روی مایک چقدر هست، یعنی نه خیلی بزرگ باشه نه خیلی کوچیک. پس می‌بینیم طرح اولیه میکشیم، بعد با توجه به این طرح مراحل رو دونه به دونه روی ماگمون پیاده میکنیم. بعد میایم از مثلا سرش شروع میکنیم، یه مقدار خمیر برمیداریم، خیلی خوب ورزش میدیم، به صورت گلوله برمیاریم. پس اون مقدار خمیری که برداشتیم و گردش میکنیم که ترک و اینا هیچی نداشته باشه. بعد میایم برای ساخت صورت میایم اونو یه ذره پهنش میکنیم. خب اون تصویرسازی که اول انجام دادیم، اون طرح اولیه‌ای که کشیدیم، باید اندازه اون در بیاد، نه خیلی بزرگتر نه خیلی کوچیکتر. خب این الان خوبه. بعد میایم اونو روی ماگمون میزنیم. مرحله بعدی به این صورته که باید این روی صورتش حالت اون موهای بدنشو بزنیم. مرحله بعدیمون یه مقدار خمیر برمی‌داریم و بدن عروسکمون رو درست می‌کنیم. مرحله بعدی ساخت دستای عروسک.